اومد موقعی که اسما میگه آب میریختم امیرالمومنین بدن از زهرا رو میشست. میگه یهو دیدم امیرالمومنین دست از غسل و کفن کشید، دیدم سر به دیوار گذاشته گریه بلند. صدا زدم آقا جان چه حالی الان؟ صدا زد آخه دستم به بازوی ورم کرده زد. فرمود بازوی زهرا مثل دو من برم کرد. خیلی سخته برم کار غسل و کفن رو کرد تا اومد بندای کفن. یه وقتی حسنین آستین بلده گرفتن گریه میکنن. صدا زد یتیمان فاطمه بیا. دیگه همچنان که تیری از کمان نهابش بچه ها دویدن به سمت بدن بی جان یکی بر روی سینه مادر، یکی بر کف پای مادر. پای مادر رو به صورت دست با صدای با به اذن خدا دیگه دستای زهرا از میترسم از دنیای بی مادر. کجایی خود را به آغوشت مگر بسپارم امشب؟